ACB برجستگی یه خورده واسه این دیگه ها، چون من نمیخوام اینا رو صاف کنم، دلم نمیخواد صاف بشه، میخوام تکسچر داشته باشه کارم. چون اینو نگاه کنید این کار خیلی تکسچر داره. حالا درسته تکسچرش از رنگ میاد ولی من دارم با اسکالپت میرم جلو دیگه. نمیخوام کارم صاف کنم ولی نمیخوام اینقدر نگاه کنید خطام چیز باشه، معلوم باشه. برای همین فوکال شیفتمو میارم بالاتر. الان این خوبه. خب حالا شروع میکنم کشیدن. دیگه نمیخوام اینا رو سموزش کنم، میخوام تکسچرم تو کار بمونه. شکلش چه شکلیه؟ یه برجستگی کلیه بعد یه خط از وسطش رد شده. پس چیکار میکنم؟ شروع میکنم. دوباره با بی پی آی پینچ برش این دیگه میخوام یه خورده هم دیگه نزدیک‌تر کنم. نگاه کنید فرقشو. وقتی با پینچ نزدیک‌ترش میکنید مثل اینکه تقریبا یه خورده حالت این رو هم افتادگی ماسک میده. داریم چیکار میکنیم؟ با BDS با دیمین استند براش یه خط میکشم، بعد با BPI اینو میام به هم دیگه نزدیکش میکنم. میبینید این شکلی. برای همین هی با پینچ استفاده میکنم. حالا این تیکه بعد یه برجستگی اینطوری داریم که تقسیم میشه به خیلی چیز دیگه. بعد یه نم برجستگی اینجا داریم. حواسم نبود ایکس هم خاموش کردم، هر کاری کردم این ور نیفتاده. خب یه حرکت بهتون یاد میدم که متوجه بشید چی جوری باید این قضیه رو درست کنید. نگاه کنید فعلا قلم زنیمو میکنم چون ماسکمو احتیاج ماسک کردن دارم تو این روش و الان من ماسکمو میخوام، برای فعلا قلم زنیمو میکنم. یه لحظه اینجا یه مثلث داریم از شیار، بعد کجا میره؟ میاد اینجوری میشه.
حالا گفتم چیکارش میکنیم. یه طرف قرینه داره، یه طرف نداره و من خواستم جفتش داشته باشه. این طرفی که میخوام دارم میگیرم، ماسکش میکنم. خب میام توی دیفورمیشن، یه اسمارت ریسیمتری داریم در حالتی که این مش من ساب دیویژن لول داشته باشه و تاپولوژی ساب دیویژن لولش دقیقاً قرینه باشه. خب یعنی اون موقع که داشتم میزدم روی زیری مشه ایکس هم روشن بود، هر چی اینور دارم اینورم داره. وقتی که تو این حالت یه طرف مشم رو بگم ماسک کنم، بعد بگم سمارت ریسیمتری، ور میداره اون طرفی که ماسک شده رو میندازه رو اون طرفی که نشده. نگاه کنید، فقط ما اینجا یه اشتباهی کردیم. اگه گفتید چیه؟ این تیکه قرار بود سیمتری نداشته باشه و من ماسکش کردم، برای همین از حالت ماسک خارجش میکنم. این تیکه کنترل آلت میگیرم، خارج از حالت ماسک یه خورده محوش میکنم که این تیکه رو فقط ماسک نشه. گفتم طرفی که ماسک شده رو میندازه رو طرفی که ماسک نشده دیگه. یه بار دیگه میزنم. پس از لازمه هاش چیه؟ اینه که تاپولوژی زیرش میرر باشه، یعنی جفتش قرینه باشه سمت چپ و راست. اون طرفی که میخوام بندازم و ماسک میکنم، میام میزنم روی سمارت ریسیمتری، طرف ماسک شده اسکالپتش میفته رو طرف ماسک نشده. خب الان همون جوری شد که میخوام. ایکس هم روشن میکنم دوباره. بچه اگه میخواید پیشرفت کنید حتما باید همراه من بیاید جلو، نمیتونید فقط نگاه کنید. گوش بدید به حرفم. توی کامنت ها نگاه کنید، هر کسی که پا به پای من اومده جلو همه میگن که یاد گرفتیم، خیلی آسون بود، از اون چیزی که فکر می‌کردیم آسون تر بود. ولی اونایی که فقط نگاه میکنن معمولا از کامنتاشون معلومه. اونایی که فقط نگاه میکنن میگن سریع میری جلو، نفهمیدم مطالب و یهو سخت شد، به خاطر اینکه تمرین نمیکنن. اگه میخواید رو رنگ زدنش هم ببینید، توی سابستنس پینتر من میخواید براتون رنگش بزنم، توی کامنت ها یا بهم بگید یا با لایک کردن نشون بدید. خب جای بعدی که باید با ماسک برم جلو کجایه؟ این تیکه. خب میام اینجا، خطش اینجوریه، اینطوری. این از این. حالا PNG هم میگیرم، فاصله اینجا باید بیشتر بشه. توی ساب دیویژن لول پایین تر بیاید کار کنم. اینجا هم ماسک میکنم، اینجا هم همینطور. خب حالا میگیرمش، میاد بیرون.
بیرونتر. حالا بهتر. چون اگه دقت کنید کار اصلی افتادگی داره. اینجا برجستگی داریم، اینجوری برجستگی داریم، بعد اینجا برجستگی داریم، اینجا یه صافی داره بینیش، دیگه اینجا پول رفتگی داریم، اینجا یه خطای اینجوری داریم ولی کم بذارید خیلی معلوم نیستش. اینجا فرو رفته میشه به اینجا که میرسه برآورده میشه. پس اینجا از آلت استفاده میکنم، به اینجا از اینجا آلتو برمیدارم. کار دیگه اینجا یه خط داریم اضافه بهش میشه، بعد PDS اینجا رو یه خورده میکشم چون میخوام تکسچر بگیر رو دارم میکار میکنم و یعنی حجماش درست تا اونجایی که ما اومدیم جلو این حجم درست. یه خورده پروفایل شیفتش رو میارم پایین تر.
اینجا خیلی غیر قرینه است. از توی قرینه درش میارم